حال تو چرا داری گریه میکنی؟ چون نمیتونم بی محلی همسر رو تحمل کنم. ببین حال همه چی رو برو به حمزه بگو. برو باهاش حرف بزن. خودت نتونستی کاری بکنی، حالا خواهرت جلو انداختی؟ ببخشید؟ تو آدم اشتباهی رو انتخاب کردی. از یه طرف لندن زندگی کرده، از یه طرف دیگه هم فکرش آزاده. این از کجا بدون پیوندا چقدر مقدسن؟ زنمو تمومش کنین. هر چی که به تو ربط داشته باشه ازش متنفرم. حتی از حمزه؟ خیلی زبون دراز نشدی؟ بگذریم. قبل از رها شدن یه بار طغیان کردن مشکلی نداره. از این افسوس میخورم که دیر به حرف اومدم.